سلام، چطوری؟ علیکم سلام. ممنون که اومدید. بفرمایید بشینید. شما هم بفرمایید. به به. سلام. علیکم سلام. علیکم سلام. چطوری فهیمه؟ خیلی ممنونم. سلام خاله. علیکم سلام. علیکم سلام. زنده باشین. عزیز دلم، میگم بچه‌هات حسابی بزرگ شدن ماشاءالله، اما خودت همونطوری هستی که بودی، جوون و خوشگل. ای بابا خواهر، این جشنا که همیشگی نیست. فقط این وقت است که میتونیم به خودمون برسیم. من خودم میزبان بودم و فرصت نکردم. همون صابونی که صبح به صورتم زدم فقط همونه. هیچ کاری نکردم. با ریکشا اومدیم؟ نه خاله، دایی نجیب اومدن دیدنمون، با ماشین ایشون اومدیم اینجا. گفتی نجیب اومد؟ نجیب اومد خونتون شما رو بیاره؟ بله خواهر، داشتیم از خونه میمدیم بشینیم تو ریکشا که یه دفعه داداش نجیب اومد. اصرار کرد باهاشون بیاییم و ما هم بهشون زحمت دادیم و اومدیم. نجیب کجاست؟ نجیب احمد؟ تو رفته بودی دنبال اینا؟ آره نه من در اصل داشتم از اونجا رد می شدم، واسه همین گفتم اینا رو میارم. عجب. من تا الان خیالم راحت بود. چرا راحت بود؟ چون فکر می کردم تو دیگه اونجا نمیری. اما من از کجا میدونستم که اینا هنوز توی مسیرت هستن که بری دنبالشون و بیاریشون اینجا؟ خواهر جان چی شده عزیزم؟ ای خدا، رانیا حق با تو بود. این دعاها و نظر و نیازا اثرشون همیشگی نیست، مخصوصا به جون این مردا اثر نمیکنه. من اینجا نگران بودم و فکر میکردم که خدایی نکرده بلایی سر نجیب احمد اومده باشه، اما این رفته خونه اینا دنبالشون. چرا داری گندش میکنی؟ خب همینجوری یه دفعه‌ای رفتم دم خونشون. نجیب احمد، تو چرا یه دفعه‌ای همینطوری جای دیگه نمیری؟ چرا مستقیم میری خونه فهیمه؟ خواهر، داداش نجیب چه گناهی داره؟ تقصیر فهیمه است. این نباید تو ماشین داداش نجیب میشست و میومد. چی شده نجیب احمد؟ چی دارم میشنوم؟ چی؟ مغز این زنا خراب شده. یه موضوع کوچیکو دارم بزرگ میکنن. من همه رو شنیدم. این موضوع کوچیکیه؟ تو چی فکر کردی؟ خواهرم بی کس و کاره؟ هر کاری دلت میخواد باهاش بکنی و ما هم ساکت بشینیم و هیچی نگیم؟ ببین زوها، بهتره که به مسائل خونه ای من کاری نداشته باشی، فهمیدی؟ آخه چرا نگه؟ زوها برادرمه، اگه اون نگه پس کی بگه؟ نکنه انتظار داری مامان بابام از قبل بیان بیرون و حق منو بگیرن؟ خواهر برادرت هنوز زندن، نمیخواد تو نگران باشی. داری الکی شر به پا میکنی. نجیب احمد، یه ذره خجالت بکش. من برا چی کم گذاشتم؟ توی همه غم و غصه هات به پات موندم. خواسته هامو و خوشی هامو همه رو به خاطرت قربونی کردم، اما تو نتونستی بهم وفادار بمونی. خواهر، شما اشتباه میکنی. قسم میخورم بین ما چیزی نیست. تو یکی ساکت باش. یه کلمه دیگه نمیخوام بشنوم. زندگی همه ما زنا به این گذشت که شوهرامونو از تو دور نگه داریم. کنیزی شوهرامونو کردیم فقط به خاطر اینکه شوهرمون به کس دیگه این نظر نداشته باشه، اما به خاطر تو شوهرمون از دستمون رفت. فکر میکردم موهاشون سفید بشه اخلاقشون عوض میشه، اما نه این عوض شد نه تو عوض شد. تو راست میگی خواهر. خود مادر افتاده دنبال شوهرای ما و دختراش دنبال پسرام. به به، خوش اومدی. آره، همه اومدن. الانم تو و بابات بشینین با هم کیک ببریم. این مادر و دخترام کف میزنن. ما اینجا هیچ جایی نداریم. بریم رانیا. چی داریم میگیم مامان؟ چی شده؟ از بابات بپرس چه دسته گلی به آب داده. بیا بریم زها. بدو. بابا، بگین چی شده؟